اما بریم سراغ تک تک گزینه‌ها. اولین گزینه از بخش هوم که مهمترین گزینه هم هست، قسمت کلیپ‌بورد. همونطور که می‌بینید غیر فعاله، برای اینکه من چیزی رو هنوز انتخاب نکردم، تو حافظه ندارم که پیس فعال باشه. خب به محض انتخاب یک کلمه مثل میک، می‌بینید کپی و کات فعال شد. میتونم کپی کنم. کپی یعنی اینکه یا کنترل سی رو بزنم بره تو حافظه. به محض اینکه کپی کردم پیست هم فعال شد. بس اینا اگه موقعی فعال میشن که کاری رو قبلا انجام داده. حالا من اینو کپی کردم، میتونم برم در جای دیگه چیکار کنم؟ پیستش کنم. میام اینجا، میرم جلوتر، پیست فعال میشه. ببینید چسباندن. وقتی من یه چیزی رو میچسبانم، همونطوری که بحثای قبلیمونم داشتیم، میبینید یه پیست آپشن تگز فعال میشه. میاد میگه که چیپ سورس فرمتینگ، آیا میخوایی این فرمت بینید؟ الان من این آبیه رو انتخاب میکنم، این آبیه کپی میکنم، وقتی میارم اینجا پیستش میکنم این قسمت، میگه که چیپ سورس یعنی هرچی اینجا توپر کرده بودید، آیا ایتالیک بود، همه اونها حفظ کنه. میتونم بگم که match destination، نه به destination، به مقصد نگاه کن. اگه تو مقصد من هر نوع فرمتی هست با اون مقیاس کن. یا اینکه اصلا میتونم بگم چیپ تکس، فقط متن رو داشته باش، کاری هم به مقصد و به مقصد بالا نداشته باش. بس گزینه هایی که اینجا فعال میشه در رابطه با پیست دقت کنید. حال بهتره بریم یه سری تنظیمات پیست رو نگاه کنیم. ببینید پیست من کلیک کنم، یه گزینه داره پیست، یه پیست اسپیشیال داره، پیست از لینک. شما پیست که حالت معمولیه، اما پیست اسپیشیال، ببینید شما از یه جایی مثل برنامه یه فرض کنید اکسل، من میرم توی اکسل یه قسمتی تیکه رو برمیدارم انتخاب میکنم، این قسمتو کپی میکنم، بعد این تیکه رو میارم توی یه برنامه یه وردم پیست اسپیشیال میزنم. وقتی پیست اسپیشیال میزنم، میگه این پیست، ارزم بزرگ شما که به چه حالاتی، میگم که پیست لینکش کن به صورت اکسل، پیست لینک، اوکی، میذاره اینجا، میبندم اینو، ذخیرش میکنم، چیه؟ اسمشو میذارم ارزم بزرگ شما که داکسه. خب حالا ببینید چه اتفاقی میفته. من اگر بیام اینو فرمت بندی بکنم، تاریخشو عوض کنم، یعنی بیام اینا رو، همه اینها رو، همین چیزی که انتخاب کردم رو قرمز کنم، یه عرضم به حضور شما که اینا رو فارسی کنم، مثلا اینجا بنویسم دوشنبه، این یه دونه رو مثلا چیکار میکنم؟ سبزش میکنم این یه دونه رو. حالا اینو سیوش کنم یا اینجا رو ببندم، برم اون وردم رو باز کنم، ببینید چه اتفاق میفته. ورد داکسه. به محض باز کردن یه پیام میاد، میگه که اون چیزی که اینجا وضع کرده بودی تو ورد از یه برنامه دیگه، کانتنت لیکس شامل اینجا یه لینکیه که اونجا بروز شده، میخوای اینجا رو بروز کنم. به محض زدن یس، ببین تمام تغییراتی که اونجا دادم، یعنی دوشنبه رو سبز کردم، فارسیش کردم، تغییرات، بس پیست لینک چیکار میکنه؟ باعث میشه که شما چیزی رو که کپی کردید اسپیشیال به صورت لینک بذاره، این از برنامه های خارجی که آوردید. حالا شما برای گزینه های مختلف برای عکس دارید، میتونید به صورت عکس قرار بدید. مثلا من میتونم اینجا چیکار کنم؟ این کلمه کپی که گذاشتم به صورت چیه؟ پیکچر فرمت اینجا قرار بدم. زیر گزینه پیس کلیپ‌بورد که حافظه میشه یه فلشی هست، اگر اینو بزنید تمام اون چیزهایی که کپی کردی تو حافظه هست، هر کدوم رو خواستید چیکار میکنید؟ میتونید کلیک کنید، به محض کلیک کردن اونجا درج میشه. یعنی من الان یه عکسی رو کپی کنم، میبینید این عکس تو حافظه رفت، یعنی کافیه من توی یه برد دیگه بیام این کلیپ‌بورد رو بزنم، از اونجا چیکار کنم؟ اون عکس رو از حافظه هر کدوم هست. این به چه دردی میخوره؟ ببینید شما احتمال داره یه دفعه ارزم حضور شما که از این قسمت، مثلا از اینجا این A رو لازم دارید، میزنی کپی، میره تو حافظه. K رو هم لازم دارید، کپی،
بعد از هم بزرگ شما که این جیرم لازم دارید کپی. حالا میرید توی سند دیگه، توی سند دیگه که هیچی نیست فرض کنید، میخواهید اونا رو وصل کنید، کافی اینو بزنید. اونایی که تو حافظه هستن مثلا بی رو اول بزنی برات بذاره، جی رو بزنی، جی رو بذاری بذاره، بعد اکثر بزنی اکثر برات بذاره، بعد نوبت کی برسه. بس شما میتونید از این کلیپ بورد حافظه هم خیلی خوب استفاده کنید. حدود چند تا خودش نوشته 24 تا رو میتونید تو حافظه نگهدارید. اگر شما پیست، گزینه پیست اول بزنید، پیست اول، تمام اینهایی که تو این حافظه هستن، میک و ایمپورتنت و همه اینها رو با هم دیگه چیکار میکنه؟ پیست میکنه. یه دفعه مثلا یه گزینه‌هایی رو از جاهای مختلف کپی کردی، از سندهای مختلف تو حافظت هست، همه رو میتونی یه جا بیاری توی یه سند، چند تا عکس، چند تا کار دی، مثلا از این میایید این خط رو کپی میکنید، از اینجا میایید فرض کنید این عکس رو کپی میکنید تو حافظه، از اینجا میایید این عکس رو کپی میکنید. به هر حال میرید یه سند خالی، کافیه بزنید چی؟ پیستول. تمام اونهایی که تو حافظه هست متن عکس همه رو کپی میکنه و میتونید روش چیه کار انجام بدید، ویرایش بدید. کلیرول یعنی از حافظه همه رو پاک کن، همه اینهایی که تو حافظه کپی کرده بودید چیکار میکنه؟ پاک میکنه. خب اما توجه نمایید که در پایین کلیپ بورد آپشن وقتی اینو میزنید یه سری آپشن هایی هست. یکی شو آفیس کلیپ بورد آیکون آن تاسک بار. ببینید الان روی نوار وظیفه بغل ساعت کلیپ وقتی چیزی رو کپی پیست میکنید اینجا نشون میده. میتونید باز من بسته باشه نگاه کنید، دو بار به این بزنم باز میشه این. اما اگه دوست ندارید تیکش رو بردارید که دیگه اینجا نشون نده، ببینید نشون نمیده، که بهتر حالا باشه. شو استاتوس نیاد تاسک بار، یعنی من الان وقتی اینو انتخاب میکنم دقت کنید، هم به محض اینکه کپی کنم اینجا چیکار میکنه؟ تو حافظه میاد اینجا نشون میده توی نوار وظیفه استاتوس. حالا دقت کنید گزینه بعدی شو آفیس کلیپ بورد اتوماتیکلی. وقتی شما اینو بزنید خودش هم اینجا میگه کنترل سی رو دوبار بزنید، کنترل سی به صورت اتوماتیک نشون میده. یعنی الان مثلا من اینو کپی میخوام بکنم، کنترل سی دوبار، به محض اینکه دوبار بزنم چیکار میکنه؟ اینو باز میکنه و وضعیت هم نشون میده که میتونید از این روش هم استفاده کنید. و اگر اینو بزنید بدون اینکه این چیزها رو نشون بده، دوباره هم زدم کنترل سی جمع میکنه بدون اینکه اینجا نشون بده. الان دوباره من زدم اینو تو حافظه برد، نگاه کنید دوباره زدم تو حافظه برد، ولی چیه؟ نشون نداد. که میتونید تنظیمات خاصی رو براش انجام بدید. بس این که پیستول همه رو میچسبونه، همه اینایی که تو حافظه هستن همه رو چسبوند هر چند تا. ضمن اینا زیاد شدن میتونید کلیک راست دلیت تک تک، اگر فکر میکنید که مثلا بی خود شده تک تک، فقط این دوتا رو لازم دارید، اون وقت میرم سند جدید چیکار میکنم؟ پیستول، فقط چیه؟ این دوتا رو میچسبونه، چون بقیه رو چیکار کردم؟ حذف کردم. کلیر اول یعنی همه رو از حافظه برداره دیگه، تو حافظه نباشه. زمنان این کلیپ بردم به یه فلش داره، میتونید موو جا به جا کنید، اینو کلیک کنید ببرید این ور اون ور، هر کدوم هر کجا خواستید، سایز اندازش رو کوچیک و بزرگ کنید کلیپ بردو، یا کلن چکار کنید؟ کلوز کنید، همون ضبط در ببندید. و سینم گزینه هایی که در داخل کلیپ برد وجود داره. گزینه کات که بلدید از اینجا میبره، کات میبره، این الان رفتن تو حافظه، میبینید کات. کپی چکار میکنه؟ ازش یه کپی میگیره، یعنی اینجا نگر میداره نمیبره، ولی الان ازش یه دونه چیکار کرد؟ برد تو حافظه، ببینید اکسنت تو حافظه برد، نبرید. بس فرق بعد کلیدشون هم میان برش کپی چیه؟ کنترل سی، یعنی من یه ورده دیگه برم، یه برنامه دیگه برم اینا رو خالی کنم که دقیقا متوجه بشید، میام اینجا این عکسو کنترل سی، به من اینکه کنترل سی میزنم نگاه کنید ذخیره کرد اینجا. خب کلیرش میکنم، حالا کنترل اکس میزنم کات کردم، کنترل اکس ببینید چیکار کرد؟ برید اینجا، گذاشت اینجا. میتونم این فلش بغلش بزنم پیست، یعنی بچسبون اینجا، یا میتونم اینجا بزنم دیلیت حذفش کنم. اینا دقت کنید یکی از گزینه‌های بسیار مهم در این بخش فرمت پینتره. فرمت پینتر چیکار میکنه؟
شما قالبی که به یه چیزی داره، مثلا الان نگاه کنید اینو توپرش کردیم، آبیش کردیم، حالا من قرمزش میکنم که به چشم بیاد، شما روی این کلیک کنید، قالب اینو فرمتش و قالبش رو میگیره. الان به هر کلمه کلیک کنم به اون قالب میبره. میبینید از اینجا کپی فرمت پرینتر رو میزنم، یک بار بزنید یک بار قابل استفاده است. اما اگر روش دو بار کلیک کنید، هر چند بار که هر کجا که بزنید، حتی یک پاراگراف انتخاب کنید، کل پاراگراف رو میبره چیکار میکنه؟ تو اون حالت میبره. یه جمله رو انتخاب کن، تا روش کلیک نکردی این قالب فعاله. تا روی اون کلیک نکرده باشید، الان کلیک کردم از حالت قالب در اومد. خوب دقت کنید به چه درد میخوره. مثلا من یه متن رو میارم، من متنمو نوشتم، میخوام تیترایی که وجود داره مثل این فونتشون رو بزرگ کنم 26، راستچین کنم، راستچین قالب بندی رو دارم میگم، رنگشون رو میخوام آبی کنم، ببینید این حالت، فونتشون رو میخوام عوض کنم، فونتشون رو میام عوض میکنم، حالا میخوام تمام تیترام این قالب دیگه معنی نداره که بیام یکی که تیترامو انتخاب کنم برو مثلا هی بزنم نمیدونم آبی کنم فونتم اینا، کافیه یک شو این کارو کردم انتخاب کنم، دو بار روی این فرمت پینتر بزنم، برم اون تیترهایی رو که میخوام به اون قالب ببرم و انتخاب کنم. میبینید هر تیتری که میخوام به اون قالب ببرم و کافیه روش کلیک کنم به اون قالب میبره، میام پایین هر چی تیتر دارم به اون قالب، میبینید هر کدومشو بخوام اون قالب میبره، خیلی راحت. حالا یه بار دیگه روش کلیک میکنم، میرم جای دیگه، میخوام مثلا فرض کنید اینو قالب اینو عوض کنم، قالب متنمو میخوام جاستیفایش کنم، میام اینجا جاستیفای رو میزنم، متن از طرفی یکسان بشه، توپرش میکنم، توپرش میکنم، فونتم عوض میکنم، فونتمو مثلا زر میکنم که یه مقدار خاناتر بشه، فونتش هم 18 میکنم. میبینید الان اینی که چیز کردم، این کارو کردم، کافیه دو بار روش کلیک کنم، این پاراگراف دو بار روش کلیک کنم، میبینید به حالت جارو در میاد. الان رو هر متنی بکشم اون قالب تو جونش میشینه، میبینید تمام سیستمایی که رو اون پیاده کردم رو اونم پیاده میشه. یه بار دیگه از روش کلیک میکنم که متوجه بشید تمام قالبا به اون داده شد. بس فرمت پرینتر دکمه بسیار جالبیه برای این که آدم فرمت هایی که انجام داده سریعا انتقال بده. یه چیزی رو هم که انتخاب کنید، مینی تول بارم باز میاد، تو مینی تول بارم میاد فرمت پرینتر که میتونید ازش استفاده کنید. خب این از قسمت کلیپ بورد که لازم بود چیه بیشتر با آشنا بشیم.